با سلام و درود خدمت همه شما بینندگان و شنوندگان خوب شبکه جهانی کلمه. امیدوارم که حالتون خوب باشه. با برنامه ورزش در یک کلمه تا یک ساعت آینده در خدمت شما بزرگواران هستیم. ما هفته‌های گذشته در رابطه با فیفا و جنجال در این سازمان بین‌المللی فوتبال صحبت‌های زیادی رو داشتیم، اما امروز هم می‌خوایم ادامه بدیم به این بحث. اما در ادامه برنامه می‌خوایم بپردازیم به موضوعات لیگ برتر و با توجه به اینکه هفته اول دومش دیگه در حال حاضر آغاز شده و شما مسابقات هفته اول رو پشت سر گذاشتید، به نوعی میبایستی در رابطه با خیلی از موضوعاتی که در این دوره از مسابقات وجود داره، در اون هم در سایه جنگ و تحریم و فقر و تنگ دستی مردم ازش صحبت بکنیم. اما در موضوعات فیفا اون چه که امروز داره اتفاق میفته یک اتفاق نظر کلی داره شکل میگیره، چه در اروپا، چه در آسیا و چه در آمریکای جنوبی، علیه فیفا و شخص اینفانتینو که به نوعی الان اونچه که ما در 2-3 هفته پیش و شاید حتی قبل از جام جهانی در رابطه با اون صحبت می‌کردیم، امروز یکی پس از دیگری داره خودش رو نشون میده و تحقق بر اون حرف هایی که ما زدیم که امروز یکی پس از دیگری داره مشخص میشه که آنچه که پیش بینی میشد داره به وقوع میپیونده. در رابطه با لیگ برتر هم دوستان عزیز امروز میخوایم صحبت بکنیم. اینجا جا داره در همین ابتدای برنامه بگم طبق معمول ما به اتفاق محمود عزیز، محمود ابراهیم زاده، پیشکسوت فوتبال و بازیکن اسبق تیم ملی، برنامه رو مشترک به اجرا در میاریم. اینجا هم شما همین ابتدا هم اعلام بکنم از طریق واتساپ میتونید پیام‌های نوشتاری خودتون رو برای ما ارسال بکنید، ما پیام‌های شما رو حتما خواهیم خوند. اما بحثی که در رابطه با لیگ برتر هست قراردادهای نجومی است که بازیکنان دارن میگیرن، اون هم در شرایطی که مردم ایران برای تأمین اون مایحتاج ابتدایی زندگیشون دچار سختی‌های بسیاری هستند. امروز حقوق بگیران، کارگران و اقشار مختلف مردم، از کسبه گرفته تا بازاریان تا کارمندان دولت و بسیاری از مردم، به نوعی از اوضاع و احوال پریشان کشور دادشون در اومده و به نوعی داریم میبینیم که آینده سرزمین ما چگونه داره به فنا میره، اون هم با سوء مدیریتی که در کشور حاکم شده، در سایه جنگ، در سایه تحریم، در خیلی از موضوعات دیگری که داره یکی پس از دیگری اتفاق میفته. اون چه که در رابطه با جنگ و تحریم میشه ازش نام ببریم، اینکه هیچ نشانه روشنی از اینکه این روزگار سیاه مردم بخواد به این زودی ها به اتمام برسه و تموم بشه دیده نمیشه، اون هم در جمهوری اسلامی. و این مردم هستن بایستی دست به کار بشن و خودشون روزگار خودشون رو به دست بگیرن، وگرنه اون چه که جمهوری اسلامی داره پیش میره و انجام میده جز نکبت و بدبختی چیز دیگری رو نمیتونه برای مردم به ارمغان بیاره. در کنار این سختی ها و بدبختی ها لیگ برتر آغاز شده. یک نگاه اجمالی به برخی از قراردادهای بازیکنان، ارقامی که اینها دریافت کردن انداختم، ارقامی بالای 200 میلیارد تومان تا 250 تا 300 میلیارد تومان، هر کدوم از اینها دستمزد دارن میگیرن. بسیاری از اینها قراردادهاشون به دلار هست، با توجه به اینکه به هر حال اون ارزش ریال داره یک سقوط آزادی رو تجربه میکنه، اینها هم زرنگی کردن و بعضی قراردادهاشون رو به دلار نوشتن و بایستی باشگاه‌ها بیان این موضوعات رو به نوعی تأمین بکنن برای اون چه که در قراردادهای این بازیکنان قید شده. اما همین بازیکنان وقتی میان جلوی دوربین قرار میگیرن، خیلی هاشون گله میکنن که چرا این مردم با ما نیستن و یا ما برای مردم جانفشانی کردیم، تیم ملی نمیدونم در
بازی با بلژیک ما چه کار کردیم، از جونمون مایه گذاشتیم، از تمام وجودمون مایه گذاشتیم، در صورتی که همه ما میدونیم که اینها به نوعی الان اسیر مادیات شدن و اونچه که در حتی تیم‌های ملی انجام دادن در جام جهانی نه برای مردم بلکه برای اینکه این بود که برای خودشون بازاریابی بکنن، شاید این باشگاه اروپایی چیز دیگری بیاد با اینها یه قرارداد بزرگتر ببنده و پول بیشتری رو به جیب بزنن. این شرایط رو وقتی میایم بررسی میکنیم با اوضاع و احوال زندگی مردم که هیچ کدوم از اینها حاضر نیستن حتی یک بار هم در رابطه با معیشت مردم بیان صحبت بکنن، قاعدتاً نبایستی توقع داشته باشن که مردم بیان کنار اینها قرار بگیرن و در کنار تیم ملی قرار بگیرن. و خب قاعدتاً همین مباحث باعث شده که امروز تیم ملی فوتبال ما و سایر تیم ها به نوعی، حالا به جز چند تا تیم های انفرادی هستن که خب توی اونها پول نیست ولی به هر حال اونها هم دارای محبوبیتی نیستن اما منفورم نیستن، اما کسانی که دم از مردم میزنن اما قراردادهای میلیاردی به جیب میزنن و در کنار اون قراردادهای میلیاردی کسانی تحت عنوان مدیر بازیکنان یا به هر حال کسانی که تحت عنوان دلال میان اینجا نقش آفرینی میکنن پولهای زیادی رو به جیب میزنن. باشگاه ها خودشون سرمنشه تمام فسادها هستن، کسانی که از باشگاه ها دارن حمایت میکنن خودشون سرمنشه تمام فسادها هستن و در هر کدوم از این باشگاه ها میبینیم که دریایی از فساد شکل گرفته و کسی هم نیست که جلوی اینها رو بگیره. اما وقتی مردم گرسنه، مردم معترض، مردم به سطوح آمده میان اعتراض میکنن، بلافاصله دستگیر میشن، بلافاصله محاکمه میشن، بلافاصله احکام سنگین از زندان گرفته تا اعدام براشون صادر میشه و این درد بزرگی است که مردم نبایستی بیان نسبت به آنچه که در کشور اتفاق میفته اعتراض میکنن. این سخت‌ترین دردی است که ما داریم تجربه میکنیم و خیلی جالب بود یک متنی رو از یک دوستی خوندم که میگه سخت‌ترین حالت اینه که شما بخواید سر یک نفر رو ببرید و بهش اجازه حتی دست و پا زدن رو هم ندید. این دیگه بسیار بسیار ظالمانه است که مردمی که امروز واقعا جونشون به لب رسیده حق نداشته باشن اعتراض بکنن و اگر اعتراض بکنن اونها با اتهامات بسیار بسیار سنگینی مواجه میشن و این بازیکنان میاند و این گونه زندگی میکنن، زندگی های لاکچری، و توقع دارن که این مردمی که به هر حال حامی اونها در عرصه های مختلف بودن، در سنوات گذشته بودن و همین تشویق های مردم و همین مالیات هایی که از جیب همین مردم بیچاره داره گرفته میشه و به جیب اونها میره، اینها دلشون میخواد که این مردم بیاند و از اونها حمایت بکنن. خب من یکم مقدمه طولانی شد، عذرخواهی میکنم. با محمود ابراهیم زاده عزیز هستیم. جناب ابراهیم زاده خوش آمدید. به هر حال از بحث فیفا آغاز بکنیم تا برسیم به این لیگ برتری که اینها آغاز کردن، لیگی که نه درش زمین درست حسابی هست. البته ما لیگ قهرمانان آسیا رو هم داریم که الان با توجه به اینکه با تمام کشورهای منطقه و بخصوص حالا ما بیشتر بازی هامون در همین کشورهای حاشیه خلیج فارس هست، کشورهای عربی، با همه اینها طرف شدیم و با همه اینها دشمنی کردیم، همه اینها رو بهشون حمله کردیم و همین الان هم میبینیم که به هر حال اون رویکرد خصمانه نسبت به اینها داریم. اینها میخوام به هر حال چگونه میزبان و مهمان این تیم ها باشن، این هم جای سوالات بسیاری رو مطرح خواهد کرد که در ادامه خواهیم پرداخت. این رو هم بگم که فکر میکنم هفته آینده ما در رابطه با بازی‌های آسیایی ناگویا صحبت بکنیم. اونجا هم حرفایی برای گفتن هست که به خالی از لطف نمیتونه باشه. و همونجا خوش آمدید. عذرخواهی میکنم از شما که منتظر موندید. از بحث فیفا آغاز بکنیم و جوانی اینفانتینو به نوعی و اون حجمه و یا اتحادی که داره شکل میگیره در قاره های مختلف، حالا به نوعی قاره آفریقا رو میگن داره از ایشون حمایت میکنه. اونم میدونیم که دیگه به هر حال قاره آفریقا فدراسیون هاشون معمولا فقیر هستن
و شاید هم حالا بعضی از اونها آلوده فساد شدن و با گرفتن پول و یا اون چیزی که تحت عنوان زبان بند ازشون نام میبریم یه جوری سکوت کردن. میخوام آخرین تحولاتی که در رابطه با فیفا به وجود اومده از هفته قبل تا این لحظه به اونها اشاره بکنیم و برسیم به موضوعات دیگه. درود جناب سوری و درود به بینندگان عزیز برنامه شبکه کلمه. و من متاسفانه باید بگم که این آقای جیانی اینفانتینو و مسئلهش با فوتبال حالا چیز سر زبان هاست و باید کار داره و مرتب دارن پیگیری میکنن و دارن برنامه ریزی میکنن که بتونن به یه نوعی این کنفدراسیون هایی که مخالفتش رأی دادن اینا رو به طرف خودشون، حالا با رانت و با هر باج و باجگیری و امثال هم پاداش و باج با هم دیگه اینا رو بتونن بیارن به سمت خودشون. هرچند که اون از طرف قاره آفریقا که حمایت شدن بیشتر از طرف همون رئیس جمهور یا فدراسیون مراکو که اخیراً ما دیدیم که هم اون خود کشور مراکو هم از اسرائیل چیز کرده، حمایت کرده و هم از امریکا و مخصوصا در رابطه با این جریانات مهاجرینی که به صورتی به اسپانیا دارن ریخته میشن. اینا یک به همون برنامه هایی بوده که اسرائیلیا دارن و امریکایی‌ها دارن بر علیه پدرو سانچز و دولت یا حکومت اسپانیا انجام میدن و طبیعتاً همون آقای رئیس جمهور مراکو هم خیلی پشت سر این جریان وایساده که بتونه از اینفانتینو دفاع کنه. چرا؟ چون اینفانتینو هم جزء همون باند ترامپ و نتانیاهو و اسرائیل و امریکا و زده‌بندهای پولشویی ها هستن و همون اشاره کردیم دیگه. حالا بعضی قاره ها نه فقط به لحاظ اقتصادی نحیفند و ضعیفند بلکه به لحاظ فکری شعور اجتماعی انسانی هم همین مشکلات دارند که ما دیدیم در شرایط انقلاب کشورهایی که در آفریقا بوده با چه مشکلاتی برخورد کردن. همونایی که یه روز انقلابی میشن به محضی که به قدرت میرسیدن مثلا میومدن دقیقا همون کارهای دیگه میکردن که دیکتاتور قبلی میکرده یا خودشون به نوعی ستمگر میشن. حالا بگذاریم از افرادی مثل نلسون ماندلا یا پاتریس لومومبا و امثال هم، ولی خب این دیگه ضعف چیزی، ضعف دانش و آگاهی های سیاسی و اجتماعی که در همچین قاره بزرگی مثل آفریقا مثلا میاد پشت سر یک چند میلیاردر یا بیلیونر فیفایی وای میشه، در صورتی که ما دیدیم بیشترین بازیکن، یعنی خیلی از بازیکنان یا سوپر استارهای فوتبال جهان بر علیه این جریان فیفا حرکت کردن. فیگو بازیکن پرتغالی که مدت میلان بود و رئال بود و اینا، اون چیز کرده. خیلی از بازیکنان حمایت کردن این گروه هایی که مخالف جیانی اینفانتینو حرکت کردن. خب میشل پلاتینی هم بازیکن فرانسه هم خودش موقع جزء جریانات فیفا و یوفا بود، یا سپ بلاتر که خب اونم در همون جریانات فیفا کنار گذاشته شده بود قبلا، و همینجور اخیرا الکساندر چفرین که خودش مسئول اصلی یوفا، فوتبال یوفا بوده از سال 2016 تا الان داره صدارت میکنه. و واقعا ببینید شما چقدر این جام باشگاه اروپا و یوفا چقدر عادلانه داره کار میکنه، چقدر خوب با برنامه ریزی دارن کاراشون انجام میدن. و اینا همه الان به اضافه کنکاکاف و کشورهای آمریکای شمالی و میانی و اینا و همینجور کنفدراسیون آسیا و کنفدراسیون اروپا هم به حمایت از در واقع پروژه برکناری جیانی اینفانتینو بلند شدن و چیز کردن، هم دست شدن. هرچند که قطر اعتراض کرده، دولت قطر یا فدراسیون قطر اعتراض کرده که ما به عنوان یکی از فدراسیون های وابسته به کنفدراسیون آسیا از ما اجازه نگرفتن که چرا کار کنن.
ولی خب فدراسیون آسیا، کنفدراسیون آسیا حمایت کردن از برکناری جیانی اینفانتینو. حالا از همینجا که نگاه بکنیم دیگه، این میگه که از قدیم میگفتن که مشت نمونه خروار، وقتی این پیشنماز این جریانات فوتبال دیگه، اون پسنمازها که فوتبال ایران هست باید چی کار بکنن؟ بله، حالا یه نکته محمود جان در همینجا سوالی پیش میاد. این موضوعی که برای برکناری اینفانتینو آغاز شد، آیا برگرفته از ارتباطی است که این شخص با ترامپ و نتانیاهو داشت و اقداماتی که ترامپ با ایشون به صورت مشترک انجام داد، بخصوص حالا در بحث جام جهانی که ما شاهد بودیم و اون فروش جام جهانی به نوعی به بخش خصوصی و فرود داماد ترامپ و خیلی های دیگر، آیا این از اینجا نشأت گرفت یا موضوعات دیگری وجود داره از جمله فساد خود این شخص که مهرت شده به نوعی برای اکثر کنفدراسیون ها، و یا عرضم به خدمت شما اینکه یک پروسه است که بایست این فرد بره و یک نفر مثل خودش جایگزینش بشه و اوضاع و احوال تغییر نکنه؟ در واقع میشه گفت که تمام این چیزایی که شما عنوان کردین، همه اینها همه بر همدیگه سوار شده و باری شده بر علیه اینفانتینو و همه اینا باعث شده که فدراسیون ها و مسئولین فوتبال باشگاه ها یا تیم های ملی کشورها از این جریان معترض بشن. حالا دیگه هم اون جریان پولشویی و نمیدونم اختلاس و باجگیری و حقوق 200 میلیون دلاری و امثال هم، و همینجور فروش این 20% بخشی از تبلیغات خود فیفا یا فوتبال فیفا، و همینجور باز در ادامه گفتار شما یا در تایید گفتار شما ارتباطشون با سیاسیون آمریکا، آرژانتین و اسرائیل که اینها به نوعی میخوان دست اسرائیل رو بیشتر از چیزی که در دنیا هست باز بکنن، در واقع بیان همینجور که الان امریکا رو آوردن در خودشون ادغام کردن، آرژانتین رو در خودشون ادغام کردن، همینجور که اومدن ونزوئلا رو گرفتن، همینجور که جای دیگر رو دارن میگیرن، اینها فقط میخوان که دستشون رو همه جا باز بشه. الان شما ببینید به لحاظ سیاسی اینا همه جا باز کردن، هرچند که مردم دنیا مخالف این جریانات که اسرائیل داره انجام میده هستن، ولی خیلی از کشورها یا سکوت کردن یا اینکه خیلی کم هستن که بر علیهش دارن حرف میزنن و حرکت میکنن. و تا میبینیم مثلا الان همین اسپانیا که بر علیه اینا حرف زده به حمایت از فلسطین یا بر علیه کشتار غزه صحبت کرده، فوراً اون جریان تهاجم مهاجرین که البته اسمش مهاجرینه، من خیلی چیزا رو از نزدیک دارم دنبال میکنم از دوستانی که اونجا هستن، خب بخش عظیمی از اینا فرستاده شده های خود امریکا و اسرائیل هستن که برن اونجا خرابکاری میکنن. فردا هم در میان میگن که ما اون شهر سته رو میخوایم، اون متعلق به ماست و ما اون میخوایم برش گردونین به ما، مثل جریان فارکلند که توی آرژانتین و جریان انگلیس پیش اومد، یا مثل جریان سومالی که بعد اسرائیل اون بخشش رو گرفته که میگه اونجا سومالی لند اسمش میذارن، و همینجور غزه و همینجور بخشی از لیبی و بخشی از سوریه و بخشی از لبنان. خب اسرائیل یا کلا بخوام بگم این جامعه یهودیان سیاسیونی که هدفشون اینه که بر بام سیاست و اقتصاد و ارتش دنیا بشینن، میخوان که فوتبال هم تو دستشون باشه، در واقع فوتبال یه ضربه بشه، یه حربه بشه براشون که بتونن از طریق فوتبال هم بتونن بقیه کشورها رو تنبیه بکنن و به خودشون پاداش بدن و خودشون رو اونجا ارزیابی بکنن و بتونن تصمیم گیرنده باشن. همینجور در المپیک اینا همه به همه دست به دست هم داده و حالا بعضیا آگاهانه بر علیهشون حرکت کردن، حرف زدن، بعضیا هنوز نه. ولی من در چند هفته قبلی اعلام کردم، گفتم که در فوتبال دنیا چندین نخست وزیر مثل نخست وزیر اسپانیا پدرو سانچز لازم داره. فوتبال اروپا، فوتبال جهانی نیاز به پدرو سانچز های در زمین فوتبال داره که بتونن بر علیه این جریان فاشیستی که توسط
اینفانتینو داره حرکت میکنه به اجرا در میاد بیستن و اینو تغییر تحولی درش وجود بیارن و فوتبال رو از دست اینا بیرون بکشن، وگرنه اگر این کار نشه همه چیز باز سقوط میکنه. بله بسیار عالی. حالا به عنوان آخرین سوال در این بخش و بخش فیفا که بعد برمیگردیم به موضوعات لیگ برتر ایران میپردازیم، اونم اینه که شما میدونید که قاطبه بازیکنانی که در دنیا به شهرت رسیدن، حالا ما نمیگیم که اکثریت قریب به اتفاق، حالا بیشترینشون، حالا شما میتونید این آمار رو اگر من اشتباه میگم تصحیح بکنید، اما باز قاطبه قهرمانان در رشته‌های مختلف ورزشی، این رو میشه بیشتر با قاطعیت گفت، از طبقه متوسط تا طبقه ضعیف جامعه بودن. یعنی وقتی میایید نگاه میکنید یه جورایی همین ورزش بخصوص در حوزه قهرمانی رو چه در فوتبال چه در رشته‌های دیگر، این توسط بیس و پایه این کار توسط افرادی بنا شده که معمولاً از قشر پایین جامعه یا مستمند جامعه بودن و اینها تونستن شکل بدن، زیبایی بدن و این رشته رو ارتقا بدن، رشته‌های مختلف ورزشی رو. یعنی در همه رشته‌های ورزشی اکثر قهرمانان با هنرنمایی خودشون خب زیبایی و جلوه خاصی به اون رشته ورزشی میدن. حالا وجود چنین روی کردی که الان در فیفا شکل گرفته یا در سایر رشته‌های ورزشی دیگر هم همین به وجود اومده، ما در ایران داریم الان کاملا این رو لمس میکنیم. حالا من سوالم رو اینجا قطع میکنم، یک مثال میزنم و بعد برمیگردم به سوالم. اونم اینه که الان خبرهایی رو ما از فدراسیون‌های ایران میشنویم، از تعداد زیادی از این فدراسیون‌ها، که بازیکن سالاری دیگه حذف شده. یعنی بیشتر بازیکنان و اعضای تیم ملی، کادر فنی، اینها کسانی هستند که دستشون به جیبشون میرسه، خودشون میتونن اسپانسر باشن، خودشون میتونن پول بیارن، خودشون میتونن پول تزریق کنن به بدنه اون پیکر بیمار ورزشی که میخواد اینگونه خودش رو سر پا نگه داره و خب آدمای بی‌کیفیت بیان در تیم‌های ملی مختلف قرار بگیرن. حالا اینجا برمیگردیم به سوال اصلی خودمون، اونم اینه که حالا این چقدر میتونه به کیفیت فوتبال و کیفیت ورزش قهرمانی لطمه بزنه و باعث بشه که ما شاهد حذف بسیاری از پدیده‌هایی باشیم که در گذشته شکل گرفتن و در آینده قرار شکل بگیرن و فوتبال بشه مال طبقه فرض کنید پولدار جامعه، ثروتمند جامعه و اقشار ضعیف هم از دیدن بازی ها محروم بشن، هم مسیر رسیدن به قهرمانی براشون سخت و دشوار بشه. بنای سوری، ما حالا اگر نخوایم مثلا بیایم فوتبال اروپا رو با فوتبال ایران مقایسه کنیم و بخوایم بگیم فقط بریم سراغ فوتبال ایران نگاه بکنیم و بخوایم یه تجزیه، یه تحلیلی ازش شروع کنیم، ببینید شما فوتبالیستای ایران رو شاید بیایم یه تحلیل بکنیم از هر کدوم از بازیکن‌ها، اگه بخوایم آنالیز بکنیم بازیکن‌ها را، می‌بینیم اینا صاحب دو چهره خاص هستن. یک چهره‌ای که به اصطلاح میخوان فوتبال بازی بکنن، حالا چه با پول چه بدون پول که به اونجا رسیده شده باشن، یا این که مثلا به لحاظ اخلاقی و معنوی و وظیفه وجدان و انسانیت و به عنوان یک ورزشکار مردمی میتونن در بدنه یک بازیکن بیان مثلا بشن قهرمان یا بشن بازیکن یک تیم ملی ایران. در ایران ما نگاه میکنیم میبینیم الان اکثریت فاقد اون مقوله دومی هستن که ما بگیم اینا مسئولیت جامعه رو به عهده گرفتن یا میگیرن، مسئولیت مشکلات کمک به فقرا رو به عهده میگیرن، نمیدونم کمک به همون هوادارانی که میومدن براشون دست میزدن، سوت میزدن، تشویقشون میکردن، یا مثلا کمک، بالاخره خیلی کارا میتونن امروزه انجام بدن و میتونستن انجام بدن که ندادن.
خب خود به خود ما اینو از بدنه از پیکره این فوتبالیستا جدا میکنیم و بعد پیکره اینا رو میبینیم چند تا تیکه استخوان و چند تا مایچی و یکم تکنیک که اومدن شدن فوتبالیست. البته چجوری اینا از این واژه فوتبال و فوتبالیست به تیم ملی رسیدن؟ در شرایطی بوده که در ایران در حال حاضر رابطه بر انتخابات و بر تیم ملی و بر باشگاه‌ها و بر کلیه امور ورزشی حکم فرماست تا ضابطه. ما قبلا میگفتیم یک ضابطه وجود داره، یک شایسته سالاری برای بازیکن‌ها باید وجود داشته باشه که هر کس شایسته هست به جای برسه، ولی امروز همچین چیزی نیست. به جای رابطه ضابطه حکم فرماست و ضابطه هم همین چیزهای بگیره، باجگیری و نمیدونم رانت و امثال همه. شما ببینید مثلا الان این بازیکن‌ها رفتن 3 تا بازی کردن، خودتون هم میدونید با چه افتخاری برشون گردوندن ایران و چه استقبالی ازشون شدن و چقدر قهرمان براشون ساختن و اسطوره ازشون ساختن که در اروپا، در اسپانیایی که این قهرمان شده بود اینجوری ازشون استقبال نشد که اینا کردن. چون وقت ببینید اسپانیا یا اتریش یا نروژ یا خیلی از کشورها، آلمان، اومدن بازیکن‌ها همون بازیکنایی که تیم ملی بازی میکردن، اینجایی که میگم صاحب شخصیت یک ورزشکار با هویت و داشته های انسانی و تعهد اخلاقی و مردمی. ببین در بازیکن اروپایی ما اونا رو بیشتر دیدیم، اومدن تمام پاداش‌هایی که از جام جهانی بهشون میرسید تقسیم کردن، کمک کردن به کشورهای نیازمند در افریقا، در شهرهای خودشون، در کمک کردن به فلسطین، به جریانات جنگ غزه. خب ببین چند درصد از این فوتبالیستای ما اومدن این کار کردن؟ کدوم یکی از اعضای فدراسیون اومدن گفتن خب یه پول بادآورده بوده که مثلا در عرض 1 ماه رفتیم 3 تا بازی کردیم، تفریح کردیم، گردشی هم کردیم، یه چیز جام جهانی هم رو یه مور ورود به جام جهانی هم بهمون خورده، الان هم خرجی هم نداشتیم، هزینه هم نکردن، اردوی هم که دیدین نداشتن به اون صورت. همه اینا هم که اونجا پرداخت شده، بیان حداقل این امکانات، این پولی رو که گرفتن، پاداشی گرفتن، مثل بقیه بازیکن‌ها یا مثل بقیه تیم‌های دیگه بیومدن کمک کردن به همین مردمی که در همین جنگ چند روزه، الان چند ماهه از خونه بی خانمون شدن، نمیدونم خونه هاشون خراب شده. ما نمیگیم بیان کمک کنین به دولت، من همچین حرفی نمیزنم، ولی حداقل میتونن که به مردم کمک کنن. من الان دارم افرادی که از خود ایران بازیکن هستن یا فوتبالیست بودن یا خبرنگار بودن، زنگ میزنن میگن خونهشون به خاطر بمب ریخته پایین، ولی دارن هنوز تو همون خرابه دارن زندگی میکنن. اینا صحبتایی که در بوشهر ما اتفاق افتاده که به هیچ وقت نه گوش شنوایی در پایتخت هست که بشنوه و نه رسانه‌های پایتخت یا رسانه‌هایی که اینجا در خدمت اسرائیل و امریکا هستن حاضرن به این مسائل رسیدگی بکنن. ولی من و شما اینجا داریم میشینیم و حرفش میزنیم. خب آیا این ورزشکارا هستن که با اون داشته‌های انسانی، تعهد و اخلاقی، وظیفه وجدان به عنوان یک ورزشکار مثل رسول خادم که میره توی اونجا داره کار میکنه، کمک مردم میکنه، بلندشن بگن آقا بخشی از این پاداشمون برای این مردم؟ یا اینکه اینا چندین سال از این لیگ همین اصطلاح خودشون برتر میلیاردر شدن، بیان بگن نصف قراردادمون امسال ما به خاطر کمک به کودکان بی سرپرست، کودکان فلج، کودکان بیمارستان، هر چیزایی که دیگه امروز ما دیدیم، امروز دیگه فقط نه خانواده سالمندان و کودکان بی سرپرست، خود مردم هم الان دیگه بی سرپرست شدن، خود مردم هم الان با این معیشت خراب و شرایط سخت زندگی، خود مردم هم الان نیازمند هستن. دقیقاً همه مردم، خود پدر مادرها هم انگار شدن بی سرپرست الان. شاید بتونن به اونا کمک بکنن تا ما بتونیم اینجا صحبت کنیم که بله ورزش ایران یا ورزشکارای ایران هم قدمی یا دستی در صفات ورزشکارانه دارن و در کنار مثلا فرض کنین رونالدو که میاد 1.5 میلیون میاد میذاره کمک میکنه به غزه، بیاد مثلا بگه من کمک کردم به فقیرای محله خودم. نمیگم بیاد محله من، بره محله خودش، همون جایی که بزرگ شده، همون جایی که به قول خودشون وقتی میان تو تلویزیون ایران میشن میگن ما با پاهای برهنه اومدیم فوتبال بازی کردیم، ما پولدار نبودیم. امروز چه کسی اینا رو پولدار کرد؟ همون مردمی که الان فقیر نشستن در کوچه، همون مردمی که اومدن تو استادیوم داد میزدن، هوار میکشیدن، سود میزدن که فلان آقا گلزن بشه یا فلان آقا
گلر خوبی بشه یا دفاع خوبی بشه و امروز به درجات اقتصادی بالا برسه و اصلا نگاه به پشت سرش نکنه که چه کسانی اینا رو به اینجا رسوندن. بله متاسفانه ورزش ایران به این سطح سقوط کرده، نزول کرده، جایگاهی برای ورزش و ورزشکاری در این فلسفه فوتبال نذاشتن. بله بسیار عالی. حالا خیلی جالبه شما به موضوع بعدی هم اشاره کردید که ما می‌خواستیم در رابطه با اون صحبت بکنیم. در هوای صحبت‌های شما یاد یک مطلبی افتادم که یکی از دوستان میگفت که در خیلی از فدراسیون‌ها از جمله خب همین فدراسیون بوکسی که خودم سالها اونجا کار کردم حدود 3 ساله در همین برنامه قبل بود آقای امید احمدی صفا 2 برنامه یا 3 هفته پیش بود که گفت 3 سال مسابقات انتخابی تیم ملی برگزار نشده، قهرمانی کشور برگزار نشده. قهرمانی کشور دوستان عزیز شما میدونید که میتونه چکیده خوبترین های ایران رو در هر رشته ورزشی رو بیاد نمایش بذاره و اونها رو تبدیل بکنه به قهرمانان بزرگ. یعنی این برگزار نمیشه. یکی از بدیهی های اول هر رشته ورزشی اینه که تو مسابقات قهرمانی کشور خودش رو داشته باشه. اگر مسابقات قهرمانی کشور رو نداره، مسابقات لیگی رو داشته باشه که در اون همه نخبگان بتونن شریک باشند و سهیم باشند و مشارکت کننده باشند. اما همین آقایون تیم‌های مختلف رو میان به صورت سلیقه‌ای انتخاب میکنن، میفرستنشون قهرمانی آسیا و غیره و ذالک. حالا همون هم دیگه اعزام نمیکنن و میبینیم که متاسفانه ناکامی ها پشت سر هم اتفاق میفته به دلیل اینکه نه انگیزه‌ای وجود داره برای قهرمانانی که بایستی رشد بکنن، باید خودشون رو نشون بدن و نه امیدی برای اونها برای رسیدن به تیم ملی هست و نه شایسته سالاری صورت میگیره. همون بحثی که قبلا گفتم، بخش اعظمی از اینها با راند و از طریق بسیاری از نماینده ها و استاندار و فرماندار و غیره و ذالک ورود کردن توی این عرصه‌های مختلف. من خودم زمانی این به هر حال در این سمت بودم و میدونستم برای یک فردی که میخواد پیراهن تیم ملی رو بپوشه، استاندارش زنگ میزد، فرماندارش زنگ میزد، نماینده مجلسش زنگ میزد که واقعا الا بالله بایستی در قالب تیم ملی باشه که ما اونجا با لطافت الحیل اینا رو رد میکردیم و دنبال این بودیم که حالا این به گواه خود سرمربیانی که در دوره بنده بودن هست که ما هرگز اجازه ندادیم که چنین افرادی بیان در موضوعات تخصصی که یک رشته ورزشی داره ورود پیدا بکنن و یک فرد نااهل رو بیارن جای یک فرد که دارای اهلیت هست در یک رشته ورزشی رو بیان غالب بکنن و این اجازه نبود و این هم ماحصل اونم شد. ما یه قهرمانان بزرگی رو تحویل جامعه دادیم که امروز هم بسیاری از این قهرمانانی که الان در رده‌های مختلف تیم ملی حتی هستن برگرفته از همون سیاستی بود که ما به اجرا در آورده بودیم. حالا برمیگردیم به بحث خودمون. جناب ابراهیم زاده، ببینید یه نکته‌ای که خیلی حائز اهمیت هست اینه که اکثر همین بازیکنانی که قراردادهای اونها رو من امروز به هر حال بحثی که با هم دیگه امروز بستیم که در رابطه با این موضوع صحبت بکنیم، یه سرچی کردم سرانگشتی در لابلای این اخبار. خب قرارداد پیام نیازمند، رامین رضاییان، اون یکی دیگه قراردادهای نجومی هر کدوم بالا 200-300 میلیارد تومان دارن پول میگیرن، پولی که از مالیات مردمه، نه بخش خصوصی، نه اون فوتبالی که ما در اروپا که خودش مولد تولید کننده است، اشتغال آفرینه. این فوتبال ایران ما کاملا مصرف کننده است، یعنی ورزش ایران کاملا مصرف کننده است که دلیلش هم ما میتونیم با توجه به اینکه تمامشون رو به خودشون وابسته کردن و اجازه
عرض اندام بخش خصوصی رو در ورزش ندادن، به خاطر اینکه بتونن احاطه و کنترل بیشتری داشته باشن هم روی ورزش هم روی قهرمانان و ورزش رو برای خودشون یک ابزاری برای رسیدن به اهداف خودشون داشته باشن، اجازه ندادن که بخش خصوصی بیاد ورود پیدا بکنه در حوزه ورزش قهرمانی، در حوزه باشگاهداری و اکثر همین تیم هایی که الان وجود دارن، شما از استقلال و پرسپولیسش بگیر تا پیکان و صنعت نفت و نمیدونم سوباهن و همه اینها دارن از پول عمومی مردم ایران دارن تغذیه میشن و هیچ کدوم از اینها به تنهایی تولید کننده نیست. یعنی اگر تولید کننده ای هستن، نه تولید کننده بخش خصوصی بلکه بخش دولتی هستن که بایستی این پول صرف عمران و آبادانی کشور بشه، اما میاد توی جیب این بازیکنانی که قرار میگیره که از قبل همین مردم گونده شدن. همین مردم اینها رو گونده کردن با تشویق‌هاشون، جوای ابراهیم‌زاده اشاره کردن، با حمایت‌های خودشون، اما امروز مردم خودشون رو اینجا واقعا بیکس و تنها میبینن و این بازیکنانی که بیکیفیت هستن از هر لحاظ و اصطلاحی که بنده به کار میبرن پر ادعای پر محتوا بی محتوا که میان به هر حال ادعا میکنن که ما چنین و چنانی مشق القمر کردیم و نام ما رو در تاریخ بنویسند و ما کاری کردیم که آینده تاریخ ایران به نام ما ثبت میشه و اصلا بعضی هم طلبکارن که باید از ما مجسمه بذاریم رو بسازید و به سردر شهرها بکوبید و از ما اسطوره‌های بزرگی بسازید. این رو هم داخل پرانتز بگم که شاید بخشی از مردم ما، جوانان عزیز ما، کسانی که دنبال اینها راه افتادن، اینها مقصرن در گنده کردن این افرادی که واقعاً به اندازه سر سوزنی غم مردم به دل ندارن و امروز هر اتفاقی هم در کشور بیاد ککشون هم نمیگزه، جیبشون پر، خانوادهشون به هر حال در رفاه و آسایش. غالب اینها هم خونه خریدن تو ترکیه و توی کشورهای دیگر و اگر جاش هم باشه و روزی هم برسه که اتفاقی برای ایران بیفته، اینها بلافاصله در جاهایی که با پول این ملت برای خودشون سرمایه گذاری کردن میرن زندگی جدید رو خواهند داشت و این مردم هستن که در سختی و تنگنا هستن. حالا بهمون سوال من اینجاست که توقع اینها از این مردم چرا اینقدر زیاده و دائما پر ادعای پر بی محتوا میان ادعاهای آنچنانی میکنن که ما بایستی مجسمه‌مون رو بسازند و اسم ما رو در تاریخ ثبت بکنند و این مردم لیاقت ندارن که تیم ملی مال اونها باشه و از این قبیل صحبت هایی که ما داریم میشنویم. نظر شما رو جویا هستیم. من که با عرض پوزش باید بگم که من هیچ ارزشی برای این جماعتی که اینجوری در واقع مثل کالاهای بنجلی هستن که به مردم انداخته شدن، به مردم فروخته شدن، این بازیکن‌ها و این لیگ برتر. وگرنه شما ببینید لیگ برتر وقتی که مردمی که الان در فقر و گرسنگی دارن میمیرن، در مشکلات معیشتی دارن غوطه‌ور شدن، در نداشتن بهداشت، نداشتن بیمه، نداشتن بیمارستان، وقتی که پیاز یا نمیدونم سیب زمینی میشه کیلوی 1 میلیون تومان، خب این فوتبالیستا چه کمکی، چه تأثیر مثبتی در این جامعه میتونن داشته باشن که آدم براشون ارزش قائل بشه، بگه باریکلا، بگه آفرین شما واقعا در کنار مردم هستین. چند تا خانواده رو زیر پوشش گذارن. بعضیا یاد گرفتن تعدادی از همون کسانی که حالا معلومم نیست چه کسانی هستن که در زندان، اینا میگن آی رفته فلانی چند تا زندانی رو آزاد کرد. کدوم زندانی سیاسی رو آزاد کرد؟ البته سیاسیون که من میگم، من نمیخوام بیان زندانیونی که صاحب فلسفه نمیدونم مبارزاتی یا امثال هم انقلابای دنیا رو داشته باشن از حفظ باشن، من اصلا بحثی از اونها ندارم، ولی نمیخوام البته چیز کنم، بی حرمتی کرده باشم، نه، فقط میخوام یعنی بگم که از همین جوانایی که به خاطر اون آزادی‌های ابتدایی و اجتماعی به زندان افتادن، دارن شکنجه و کشته میشن، چند تاشون تونستن برن اونها رو بیارن باز. آیا رفتن دفاع کردن از اونها یا بگن که خواهش کنن از همون مسئولینی که در زندان‌ها، در دادگاه‌ها
دارن کار میکنن و همشون این بازیکن‌ها رو خیلی خوب میشناسن و این بازیکنایی که من میگم کالای بنجل، اینا همونایی هستن که به تمام برای وزیرا، برای نمیدونم نماینده های مجلس، برای رئیس جمهورها رفتن رأی جمع کردن، اومدن تبلیغ کردن که آی من میخوام فلان آقا رئیس جمهور بشه، آی مردم بیاین به فلان وزیر رأی بدین، بیاین به فلان نماینده رأی بدین. خیلی خوب، شما این کار کردین، مردم فوتبالیستا هوادارهای فوتبال اومدن انجام دادن. خب باشه، آیا شما الان میتونی از همونا بخوای که به این مردمی که الان دچار همچین مشکلاتی هستن کمک بکنن؟ خب این دیگه کمترین وظیفه‌ای که اینا باید داشته باشن در قبال این کارهایی که انجام دادن. ولی خب وقتی اینا خودشون هم مثل همون مسئولین بی‌تفاوت و بی‌کفایت باشه، دیگه اینا حرمت و ارزشی ندارن برای جامعه که آدم بتونه بیشتر از این ازشون توقع داشته باشه. اینا همینن که دارین میبینین، بهتر نخواهند شد. متاسفانه بسیار عالیه. حالا یه نکته بفرمایید. ببینید شما الان مثلا حالا نکته دیگری که اینجا لیگ برتر رو راه انداختن. آقای سوریه الان اومدن لیگ برتر رو راه انداختن دیگه، الان تا یکی دو هفته دیگه انگار شروع میشه بازیاشون. خب شما بگین الان تو این شرایط که هم حالا ما نمیگیم جنگ نه صلح، ولی رو حواس فعلا بازی‌ها الان هفته دوم شروع شده دیگه، هفته دوم شروع شده لیگ برتر، لیگ یک و لیگ دو نمیدونم لیگ برتر و امثالا، حالا بالاخره فرض شما ببین وقتی تماشاچی هوادار پول نداره بخواد بره اونجا بشینه و این چه درآمدی داره؟ آیا فدراسیون فوتبال این کار کرده برای پیشبرد ورزش؟ ما که هیچ توسعه‌ای در پیشبرد ورزش جوانان نوجوانان ندیدیم که بخوایم مثلا بیایم یک آکادمی، یک نمیدونم پروژه خاص چند ساله دارن انجام. شما دیدین دیگه همشون به الان به زوال رسیده، در واقع اون کفگیرشون هم به لحاظ بازیکن برای تیم‌های ملی به ته دیگ رسیده، چیزی ندارن. خودتون دیدین دیگه بازی‌های جام جهانیشون. ولی میخوام یعنی اینو بگم، فدراسیون چرا داره این لیگ رو راه انداخته اصلا؟ وقتی که درآمدی مدعیه که درآمد نداره، مدعیه. حالا مام جان یه لحظه من عذرخواهی میکنم میان کلامت میام. شما خودتون یه سوالی رو مطرح کردید که خیلی جالبه، چرا فدراسیون این لیگ برتر رو راه انداخته؟ من یه دفعه ذهنم اومد روی یک بخش خبری که در اون نوشته بودن که آقا ورزشگاه آزادی هنوز در حال تعمیره، یعنی هنوز آماده بازی نشده، آماده حضور مردم و تماشاگران نشده. حالا ما بارها گفتیم که به هر حال این مردم هستن که امروز در اصلی ترین جای تاریخ ایستادن و میتونن نقش آفرینی بکنن حتی در فوتبال، یعنی اونها میتونن مسیر فوتبال رو به همین مسیری که داره هست هدایت میکنن و بگن آقا همین مسیر رو برید، خیلی خوبه، همین بازیکنان بی‌کیفیت، همین پر ادعاهای بی محتوا، همین مربیان، همین هایی که الان وجود دارن، اینها بیان جلوشو بگیرن با عدم حمایت. یا اینکه به هر حال همونجور که در بعضی از تصاویر ببینیم بعضی از اینها دنبال اینا میدون که فقط با ماشین اینا یک عکس سلفی بگیرن، که خب اینم باعث غرور و تکبر اینا بیشتر شده که پیراهن‌های نمیدونم میلیاردی، پیراهن میلیاردی میپوشن، کفشای آنچنانی میپوشن، اینو میارن به رخ مردم میکشن که به نون شبشون محتاجن. حالا با این موضوعات هم کاری نداریم، میخوایم ببینیم با این ورزشگاه هایی که اینها دارن که عرضه ساخت یا تعمیر حتی یک ورزشگاه آزادی رو ندارن، بقیه ورزشگاه ها رو هم که نگاه میکنیم باور کنید امروز حتی محمودید و من با قاطعیت میگم، نه حرف چی نیست، حتی ما طالبانی که توی افغانستان حاکمن و هزاران حرف و حدیث ناگفته و گفته براشون وجود داره، زمین های فوتبالی که اونها الان دارن و همون بازیکنان مرد خودشون در اونجا دارن بازی میکنن که به زنان اجازه نمیدن، با کیفیت تر از زمین های فوتبال ایرانه. تو این شرایط که فقط و فقط لیگ برتری که جیب بازیکنان رو پر میکنه و مدیران رو و اون دلال های وسط و مردم هم رغبتی دیگه ندارن به دیدن مسابقات، فدراسیون فوتبال، حالا سوال شما، سوال خود شما و پاسخ خود شما،
چرا دنبال راه اندازی این مسابقات؟ خب شما اشاره کردیم به این مسئله که ببینیم به قولن حالا اینا یه چند تا تیم هم دارن که مثلا تو این لیگ آسیا باید بازی بکنن دیگه. واقعا اینا در چه زمینی میخوان مهمونداری بکنن، در چه زمینی میخوان میزبان باشن برای این تیم ها و رفتن خودشون به این کشورها به چه صورته؟ آیا مثلا در عربستان یا در قطر یا در بحرین یا در امارات اینا دچار مشکل نخواهند شد؟ یا اگر اون کشورها بخوان بیان تو ایران، اون به کجا کشیده میشه؟ اصلا من فکر نمی کنم این در لیگ آسیا و این شرایط این مسئله حل شدنی باشه، مگر که خیلی در سطح پایین. من نمیدونم، واقعا من اصلا فکر نمی کردم که اینا بتونن، حتی اگر یک تیمشون باشه، مهم نیست چند تا تیم در این لیگ نخبگان یا لیگ آسیا بخوان شرکت بکنن، مهم اینه که هر تیمی باشه میخواد بره تو اونجا بازی بکنه، به چه مشکلاتی برمیخوره. و اگر اون تیم‌ها بخوان بیان توی ایران، سوای مشکلاتی که در ایران خواهند داشت به لحاظ سیاسی، در چه زمینه، در چه استادیوم میخوان اینا رو بیان ورزش کنن یا بازی بکنن؟ وقت چه که بخواد استانداردهای فیفا، استانداردهای جهانی بین المللی فیفا رو رعایت شده باشه، یعنی اینا شامل باشن که بتونن شرکت کنن. کدوم استادیوم؟ خب اینا این یکیه. ولی مسئله که چرا باید لیگ برتر برگزار بشه، من الان بحث منم همونه. خب ببین، وقتی من میگم این سودی نداره برای اینا، پس ما باید ببینیم هیچ نفعی برای فدراسیون نداره. نه اینا از تو این بازیکن‌ها، از این بازی‌ها میان بهترین استعدادها رو انتخاب میکنن که فردا تیم ملی جام جهانی مثلا فرض کنه 8 ماه دیگه میخواد باز مجددا شروع بشه، یا میخوان بازیکن بفرستن، یا میخوان بهترین نتیجه در المپیک بگیرن، بگن ما فوری میخوایم این بازیکن‌ها رو جمع بکنیم برای المپیک آمادهشون کنیم، یا مسائل دیگه در کنار اون که تریبون بین‌المللی داشته باشن. خب اینا که این چیزا رو ندارن و همچین تفکری هم ندارن که برای سازندگی یا بخوان این کارا رو بکنن. پس دلیلش چیه که اینا همینجوری تند میخوان یالا این بازی‌ها رو فقط راه بندازین بره، پول داشت نداشت قراردادم ببندین، یه چیزی بدیم به اینا که این سرگرم بشن مردم و تعدادی مردم البته بیان بشینن اونجا نگاه بکنن و امور بگذره. فیفا و کنفدراسیون هم بله همه چیز عادیه در ایران دارن انجام میدن و هنوز سر جاشون باشه، وگرنه اولین کسی که باید اعتراض کنه به این لیگ برتر کنفدراسیون آسیا است، بگه شما شرایط ندارین، باشگاهاتون شرایط چیز ندارن که بخوان در اونجا بازی بکنن، ندارن. استادیوماشون ببینید چه جوری الان. یا خود کلیه اکثر، یعنی 100% تمام این باشگاه‌های فدراسیونی همه متعلق به دولته، هم نظامی امنیتیه. خب این مخالف چیز اون فلسفه فیفا بوده یا المپیک یا هر چی اسمش بذاریم، اون چیزای جهانی بوده. ولی کنفدراسیون آسیا هم چشش رو هم میذاره، به خاطر اونم دنبال یه سری عادی سازی میگرده دیگه، که میگه من بله لیگام برقرار شد اینجا شد. حالا در کنار این مسئله سرگرم کردن یک سری از مردم، به جایی که بریزن تو خیابون، به جایی که بیان، ما نمیخوایم بگیم اختشاش کنین مثل اینایی که اومدن یا شعار دادن آی مردم بزنین بیان بیرون تا ما میخوایم فردا بیام اونجا نون بهتون بدیم، میخوایم نمیدونم پول بهتون بدیم یا جاب بدیم یا کار بدیم یا امثال. ما این حرفا رو نمیزنیم. من میگم ببین، ما الان مثلا در بوشهر یا در اکثر شهرهای جنوبی برق نیست تو این گرمای 50 درجه. خب آیا این لیگ برتر الان مهمه، یا اون برقی که در بیمارستان ها باید وجود داشته باشه، در خانه های سالمندان وجود داشته باشه، در جاهای بهزیستی نمیدونم کودکان باید وجود داشته باشه، در مردمی که تو خونهشون برق ندارن، با برق امروز نمیتونن غذا بپزن، نمیتونن حموم بکنن، نمیتونن نمیدونم کولری روشن کنن، پنکه‌ای روشن بکنن، اونم تو جنوب 55 درجه. ولی مثلا فرض کن وای داد و بیداد میکنن اصلیه مال ماست، اصلیه فلان. چرا؟ چون مثلا در تهران اگر برق نباشه مردم از گرمای تهران میمیرن، یا نمیدونم اونجا باید کولراشون روشن باشه. آخه چه تبعیضی، چرا باید اینقدر تبعیض باشه؟ خب طبیعتا ما میدونیم الان لیگ برتر هیچ خاصیتی برای نه فوتبال نه در جامعه، در هیچ چیزی به درد فوتبال، به درد جامعه ایران نمیخوره، به غیر از یه داستان خیمه شب بازی که اینا یه سری هنرپیشه‌هاش هم همین فوتبالیستای بنجل چیزی هستن دیگه، تجاری هستن که
توسط اینا یه پولی بهشون میدن، از این نماینده از اون نماینده، یه باجی میدن، قراردادی هم میبندن باشون که بتونن سر مردم گرم کنن و در پناه این سرگرمی مردم بتونن از تو زندان ها پشت درهای بسته سرکوب و ادامه بدن. ما بارها گفتیم این لیگ برتری فوتبال در ایران متاسفانه همیشه ما این هر هفته ما این موضوع رو اینجا گفتیم، اشاره کردیم که این فوتبال در ایران در واقع یک اهرام سرکوب یه سرکوب ذهنی، عامل سرکوب ذهنی مردم جامعه شده که نمیتونن فوتبال رو بذارن کنار و بیان از حق و از خواسته های اولیه زندگیشون مطالبه گری کنن. بله بسیار عالی. حالا اشاره هم کردی به زندانیان و ما هم جا داره اینجا بیایم در رابطه با زندانیان هم صحبت بکنیم. زندانیانی که نه تنها حالا زندانیانی که به خاطر مسائل مالی در زندان ها هستن، الان تعداد زیادی از زندانیان به دلیل همین اعتراض به خاطر حق مردم در زندان ها به سر میبرن و جا داره این مردمی که به خاطر اونها این افراد رفتن زندان بیان از این زندانیان حمایت بکنن، حداقل اونها رو تنها نذارن، یادی از اونها بکنن. فاطمه سپهری، خیلی های دیگه که الان من به هر حال حضور ذهن ندارم، اینقدر تعدادشون زیاده است، اگر بخوام یک اسمی رو بگیریم بقیه اسمها از قلم خواهد افتاد. اینا به خاطر مردم بود که امروز در زندان ها هستن. اما به هر حال ما قد نشناس نباشیم، مردم قد نشناسی نباشیم، مردم قد شناسی باشیم و قدر کسانی رو بدونیم که به خاطر مردم و آینده مردم اومدن زندگی خودشون رو به نوعی فدا کردن به خاطر فرزندان آینده ایران. و این مردم هستن که امروز وظیفه دارن که حداقل کاری که از دستشون برمیاد این که همین فوتبال و همین بازیکن‌ها رو گنده نکنن، همین سلیبریتی های بی خود و بی جهت رو گنده نکنن، همین کسانی که در فضای مجازی میان تبلیغاتی میکنن که این تبلیغات ذهن و روح روان مردم رو میاد اسیر میکنه، اینها رو دنبال نکنن. این بهترین کاری است که میتونید شما در شرایط فعلی انجام بدید. اما ما اونجا به عنوان آخرین سوالی که اینجا مطرح میکنیم این که امروز لیگ برتر آغاز شده. شما میدونید تأمین هزینه های لیگ برتر ایران دقیقاً بر دوش مردم هست. یعنی اشاره کردید به درستی که آقا این پول میتونست صرف مدرسه و بیمارستان و خیلی از موضوعاتی بشه که مستقیما به رفاه مردم ربط پیدا میکنه، اما از مردم مضایقه شده رفته به جیب اینها با اون ادعاهای خودشون و اون بازی‌های بی‌کیفیتی که دارن انجام میدن به نوعی نقش سرگرم کنندگی و کلاه گذاشتن سر مردم رو دارن به نحوی ایفا میکنن. حالا در اروپا یا در آمریکا و در کشورهای دیگر، حالا بیشتر ما در اروپا بیایم مثال بزنیم، تفاوت تأمین هزینه‌های فوتبال در اروپا و در کشورهای اروپایی و در قالب کشورها با ایران چیه؟ این تفاوت اصلی رو شما در چی میبینید؟ خب این چارچوب برنامه‌ریزی ها یا تقسیم بندی کاری یا نمیدونم مالی کشورهای اروپایی اصلا با ایران قابل مقایسه نیست. نه فقط در فوتبال، در کل خود حکومت، سیستم اداری، سیستم کاری، سیستم مالی. ما در ایران ببینید یه جمعی ریختن، 2 میلیون 5 میلیون ریختن در یک کشوری، به تعدادی هم به عنوان بازیکن ریختن اونجا، یه چند نفر هم اومدن شدن فدراسیون. اینا هم یعنی دقیقاً این یک مشتی فدراسیون اینجاست، یه مجلسی اینجاست، یه مجلسی اونجاست، اینا همه با هم دیگه دارن در هم بوته میخورن و یه پولی هم از این ور داره در میاد و میخورن و میگردن. اینا اصلا دنبال قانون، دنبال چارچوب نیستن که بخوان بیان مثلا بگن که نه محمود جان ببینید الان اینا خودشون پول سازن یا پول بگیرن.
نه اینا پولساز هستن بیشتر. حالا ببین بازیکن‌ها حق و حقوق میگیرن، درسته، اونو من بازیکن‌های حرفه‌ای هستن، ولی در عوض اونی که میاد پول به اینا میده نمیاد پولشو مثلا فرض کن از به جای بیمارستانا از مثلا بگه دولت آقای پول بیمارستان ندیم، پولو بدین تا ما میخوایم بازیکن از افریقا بخریم یا از اون ور بخریم، یا پول این مدرسه رو ندیم بیان پول این کارو نمیکنن. نمیان از پول آموزش پرورش بردارن، نمیان از پول بیمه بردارن، اینا میان اسپانسر میگیرن. آدیداس میاد، نایکی میاد، نمیدونم خیلی اوپل میاد. نه تو ایران منظورم. تو ایران که اصلا حرفش نباید بزنیم. تو ایران فقط یک کانالی پشت این جریان فوتبال، از هر جا، از عسلویه، از نفت، از صنعت نفت، از فولاد، همه جا پول میره تو اون کانال، اینجوری کانالیزه شده میاد میره داخل دولت و فدراسیون. و فدراسیون هم بخشی از دولته، فدراسیون که از دولت جدا نیست در حال حاضر در ایران. که اینا اونجا رو میخورن. اسپانسر ندارن. کدوم اسپانسر از این برابر میاد؟ ایران شهر، نمیدونم فلان شهر، این بانک، اونا همه مال خود اوناست. اینا اگر هم نخوان بگن، اگر یه پشیزی هم بخوان بگن خرج خوراک یک باشگاه بخوان بدن، وقتی که اون طرف صاحب ایران شهر میگه میخوام بانک ایران شهر بزنیم، بانک مال کیه؟ مال خود دولتی هست دیگه، مال اعضای دولت، مال نمیدونم خویش و قوماشون و افراد ما هستن. هیچ چیز خصوصی نیست که شما فرض کن بیاد اسپانسر کنه. من و شما میتونیم بگیم بریم اونجا میخوایم اسپانسر کنیم، نه نمیتونیم، نه تواناییش داریم و نه اون اجازه میدن که ما این کار بکنیم. اگر شما ببینید تراکتور سازی همش مال خود ایناست. کی هستن؟ زانوزیه، مال کیه؟ مال ایناست. نه متاسفانه اصلا فرق فوتبال شرایط اقتصادی یا درآمدهای مالی، منابع مالی، اسپانسرشیپ در خارج کشور با ایران کاملا متفاوته. اصلا نمیشه در موردش بحث، نمیشه اصلا در کفه ترازو بذاری که وزنی براش بذاری. کاملا متفاوته. یعنی به نوعی میشه گفت که اینها در اروپا به نوعی پولسازی میشه، در ایران به نوعی پولشویی و پولخواری میشه. یعنی اینجوری میشه خلاصه ترش کرد و در رابطه با اون آقای سوری همین هفته پیش من به خاطر همین جریان آقای فرانکو بارزی که تماس داشتم با ایتالیا و باشون صحبت کردم. ما یه دقیقه وقت داریم، جنبندی شما رو همینجا میشنویم، یه دقیقه هم بیشتر وقت نداریم، به اطلاعات شما برسیم. با خود آقای آنجلو کولومبو که یکی از بازیکنان میلان بود و خود هم کار میکرد و با هم دیگه هم بودیم، من باهاش صحبت کردم. میگفت محمود الان 12 تا از باشگاه‌های سری آی ایتالیا توسط سرمایه‌دارای دیگه خریداری شده. ببین چقدر پول دارن میارن میذارن اون تو که بتونن پول در بیارن، وگرنه کسی که سرمایه داره که نمیاد پولش الکی مصرف بکنه برای خوش آمدن مردم. اون سرمایه‌دار میخواد از پولش پول در بیاره، میاد یه باشگاه میخره و در کنار اون باشگاه از اسپانسرشیپ و از فوتبال و از مسابقه و از همه اینا پول در میاره و سازندگی میکنه. حالا برنامه سازندگی فوتبالش به جای خودش باشه، ولی در ایران همچین چیزی وجود نداره اصلا. در ایران فقط دزدی رایج شده. بله. بسیار عالی. سپاسگزارم محمود جان، وقت ما به اتمام رسیده. در حال دوستانی پیام دادن، من از شما عذرخواهی میکنم. یکی هم اینجا گله کرده که آقا فقط تنها برق در منطقه شما قطع نمیشه، جمهوری اسلامی برق تو تهران رو هم قطع میکنه و به نوعی ما تافته جدا بافته نیستیم و همه ما یکی هستیم. به امید روزهای خوش برای همه ایرانیان و با تشکر از جناب آقای محمود ابراهیم زاده بزرگوار و به امید پیروزی حق بر باطل. خداحافظ.